ساعت دیگه تقریبا 8 شبه و من اومدم آرایشمو پاک کنم که بعد برم صورتمو بشورم. جدیدن اینو خریدم، کلینزینگ اویله. تا حالا من از اویل استفاده نکردم برای پاک کردن آرایشم، ولی میخوام استفاده کنم ببینم خوبه یا نه. گفتم با هم امتحانش کنیم ببینیم چه جوریه، چون اونا آرایش پاک کنا که من میکشیدم دور چشمم احساس میکنم خیلی به دور چشم آسیب میزد، چون بعدش دور چشم میسوخت. دیگه روغنیه، نمیدونم چقدرم باید بزنم. دیدم که اینجوری میزنن بعد میکشن دور چشمشون. ریوله که خیلی خوب تو خودش حل کرد. خوشگل شدم، تار میبینم. بعد که اینجوری مالیدیم با یه پد میکشیم آمبولانس. به نظر میاد که خوب پاک کرده باشه. اینجا که بد نبود، حالا ببینیم باش جوش میزنیم یا نه. خیلی هم راحت بود، قطعا اینو با خودم به سفر میبرم. کوچیکش هم گرفتم که ببینم اگه خوب بود برم بزرگش رو بگیرم. این سنتلاه دیگه. بریم بشوریم دیگه صورتمونو.